سلام به دوستان گروه. حاجی میشی بار رو نشون بدی بی زحمت حاجی؟ این بار انار دماوند فوق العاده استثمار، بار بسیار بسیار بی‌نظیر از لحاظ خوراک و از لحاظ جنس و آبداری و نرم بودن هستش. معدود اناری که در ایران هستش نرمه. فوق العاده است. مال کدوم شهرستان حاجی؟ اینا مال استان تهران، شهرستان دماوند. شهرستان دماوند. ماشاءالله از این انار. شیر ماشاءالله. ماشاءالله. زحمت کشیده. ماشاءالله. این ترافیک جمعه این بار برای ما آورد. ماشاءالله. خدا خیرش بده. خدا خیرش بده. خدا بهش خیر بده. انشالله طرز زندگی کنه. انشالله مال همه. این هم گردوها همشهریامونن. بارو براش جمعه آماده که فردا شنبه انشالله صبح دم در برای فروش. بار گوجهشون هم داره میرسه، منتظریم که برسه. اما خدا وکیل انار هم خورما هم که تموم کرده. خورما هم تموم شد راستی بچه ها. خورما بسته شد. حاجی چند دادی خورما رو؟ خورما رو از 140 تومن تا 100 تومن. عالی بود خورماش، عالی بود. وحشتناک بود. خیلی هر که میدید ازش رد نمیشد. میاره دیگه. آره نه دیگه سال دیگه اون خورما فرماندهش بسته است. سال دیگه. آها سالی یه بار. دوستانی انار رو نگاه کنید. اصلا هر کی یه دونه ازش بخوره یعنی خدا وکیل یه دونه از این انار هر که بخوره یعنی پهلوان ها. انار سابسکرادار ها، یعنی باید عشق بکنی انار بخوری ها.